هر کی اومد حرم این قطعه از زیارت جامعه یادش نره. اینو از حفظم میشه گفت. رفتید کنار ضریح، این جمله رو بگید، جمله طلاییه، تو زیارتنامه ها برای ما نوشتن و نصرتی لکم معده، و نصرتی لکم معده. آقا اومدم کمکتون کنم. خب آقا از تو ضریح صدا نمیزنه این کارو برا من بکن، ولی نقشه میکشه برا زندگی تو و بچه‌هات. همونجا به خدا شاید بفرماد یه کاری خدایا انجام بده، این به درد من بخوره، این به درد من بخوره. نقشه میکشه برا زندگی تو و بچه‌هات. خدا میدونه پدر و مادرای شهدا توی گوشه ای از مجالس روضه، تو لحظه ای از زیارت‌ها چی گفتن به امام رضا که امام رضا ما میخوایم به دردت بخوریم، بچه‌مون به دردت بخوره. پسرش شده مثلا شهید سلیمانی، چقدر به درد خورد. ما چی بگیم؟ آقا اومدیم کمک شما بکنیم، شما بفرمایید چیکار کنیم، و نصرتی لکم معد.